حقیقت نه به رنگ است و نه بو، نه به های است و نه هو، نه به این است و نه او، نه به جام و نه سبو. نه مرادم نه مریدم، نه کلامم نه پیامم، نه سلامم نه علیکم، نه سپیدم نه سیاهم. نه چنانم که تو گویی، نه چنینم که تو خوانی، و نه آن گونه که گفتند و شنیدی و تو دانی، و نه آن گونه که گفتند و شنیدی و تو دانی. نه سمایم نه زمینم، نه به زنجیر کسی بسته و نه برده دینم، نه چنان چشمه آبم نه سرابم. نه برای دل تنهایی تو جام شرابم، نه گرفتار و اسیرم، نه سفیرم، نه فرستاده پیرم. نه به هر خانگه و مسجد و میخانه فقیرم، نه جهنم نه بهشتم، نه چنین بوده سرشتم. این سخن را من از امروز نگفتم ننوشتم، بلکه از صبح ازل با قلم نور نوشتند. حقیقت نه به رنگ است و نه بو، نه به های است و نه هو، نه به این است و نه او، نه به جام و نه سبو. گر به این نقطه رسیدی، به تو آهسته و سربسته و در پرده بگویم، تا کسی جز من و تو نشنود این راز گوهربار جهان را. آنچه گفتند و سرودند تو عالی، خود تو جان جهانی. گر نهانی و عیانی تو همانی، تو همانی که همه عمر به دنبال خودت نعره زنانی و ندانی و ندانی و ندانی که تو آن نقطه عشقی، که تو آن نقطه عشقی و تو اسرار نهانی. همه جایی تو نه یک جا، همه پایی تو نه یک پا، همه ای با همه ای بی همه ای هم همه ای تو. تو سکوتی، تو خود باغ بهشتی ملکوتی. تو سکوتی، تو خود باغ بهشتی ملکوتی. تو به خود آمده از فلسفه چون و چرایی. به تو سوگند، به تو سوگند گر این راز شنیدی و نترسیدی و بیدار شدی، در همه افلاک خدایی، نه که جزئی، نه چون آب در اندام سبویی. خود اویی، به خدا تا به در خانه متروکه هر عابد و زاهد به گدایی ننشینی و به جز روشنی و شعشعه پرتو خود هیچ نبینی و گل وصل بچینی. به خدا